میدونی وقتی یه عدد بزرگی مثل 6 کنار اسم یه محصولی میاد، قطعاً نشون دهنده اینه که پیشرفت‌های زیادی داشته، ایرادهای زیادی رو برطرف کرده و یه جورایی به کامل‌تر شدنش نزدیک شده. دارم راجع به گلکسی واچ 6 کلاسیک صحبت می‌کنم، ساعت جدید سامسونگ که کنار ساعت گلکسی واچ 6 معمولی معرفی شد که البته توی این ویدیو خیلی باهاش کاری نداریم. مهمترین تغییری که این ساعت نسبت به نسل قبلی داشته چیه؟ بزل دوست داشتنی اون برگشته. بزلی که روی گلکسی واچ 4 کلاسیک بود و روی گلکسی واچ سری 5 حذف شده بود. من واقعا عاشق این بزلم. چرخوندنش به شدت حس خوبی بهتون میده. من حتی ساعتم که هوشمند نیستم بزل داره. تنها کاری که این بزل انجام میده جابجا شدن بین منوها و اسکرول کردنه، یعنی واقعا کار خاص دیگه ای نمیکنه، ولی در کل میگم که اون حس مکانیکی که توی ساعت اضافه شده به نظرم خیلی جذابه. این تغییر اول بود. اما تغییر دوم چیه؟ تغییر دوم نسبت به نسل قبلی عوض شدن مکانیزم قفلشه. دیگه اون پین ریزو نداره و به جاش دکمه اومده، خیلی راحت تر باز میشه. اگه اهل کاستوم کردنید و دائما دوست دارید که بند ساعتتون رو عوض کنید، خبر خوبی براتون به حساب میاد. همین، تموم شد. واقعا تغییر مهم دیگه ای نداشته. کلا سامسونگ از گلکسی واچ سری 4 کار خاصی توی ساعتاش نکرده، فقط یه سری ارتقاهای خیلی جزئی انجام داده. ولی خب بریم به عنوان یه ساعت جدید بررسیش کنیم، ببینیم چی برامون داره. از لحاظ کیفیت ساخت قطعاً یکی از بهترین ساعت‌های هوشمندی که میتونید بخرید همین ساعته. فوق‌العاده است. قشنگ کلمه پریمیوم در حد و اندازه خودشه. فریمش فولاد ضد زنگ، صفحه نمایشش با کریستال یاقوت کبود پوشونده شده که خب مقاوم‌تر از پوشش‌های مثل گوریلا گلسه. حتی اسمش هم خیلی خفنه، کریستال یاقوت کبود. بندش هم سیلیکونیه، ولی خب با بقیه سیلیکونایی که دیدید قطعاً تفاوت داره، نه فقط از لحاظ کیفیتی، از لحاظ نوع متریال منظورمه، چون انگار اصلا سیلیکون نیست. من اولش فکر کردم که یه جور بند چرمی نرمه، ولی نه، کامل سیلیکونه. ظاهرش کلاسیک تره، رسمی تره، همون جوری که از اسم ساعت معلومه، ولی خب راحتی سیلیکون هم داره. به نظرم خیلی جالبه. این ساعتی که اینجاست نسخه 47 میلیمتری. اگر مچ دستتون کوچیک‌تر و ظریف‌تره باید برید سراغ نسخه 43 میلیمتری. اگر واقعا دیگه مچ دستتون کوچیکه باید برید سراغ ساعت گلکسی واچ 6 معمولی که نسخه 40 میلیمتری هم داره. موقعی که این ساعت دستتونه واقعا حس خوبی میگیرید. به نظرم میتونه حتی توی استایلتون هم کمک کنه. اصلا اونطوری نیست که بگی فقط برای ورزش مناسبه. نه، من با اینکه طرفدار ساعت‌های کلاسیکم، اما با این ساعت هم خیلی حال کردم. به نظرم واقعا قشنگه، به خصوص توی رنگی که اینجاست. اما آخرین چیزی که توی بخش طراحی باید بهتون بگم راجع به ضدآب بودنشه. این ساعت هم گواهی 5 ATMی داره، هم IP68، یعنی تا عمق 5 متری آب ضدآب و ضد گرد و غبار هم هست. دیگه چی از این بهتر؟ حالا بریم سراغ نرم افزار. به نظر من یکی از دلایلی که باعث شده ساعت‌های گلکسی واچ تبدیل بشن به بهترین ساعت‌های اندرویدی همین نرم افزاره. البته اینکه بهترین ساعت اندرویدی هست یا نه یه جورایی سلیقه‌ایه، ولی از نظر من که تا الان کلی ساعت هوشمند بررسی کردم بهترینه. حالا چرا؟ چون خیلی نزدیک به خود گوشیه. واقعا خیلی از کارا رو میشه بدون گوشی باهاش انجام داد. چون میتونید روش از گوگل پلی برنامه نصب کنید، با نقشش و GPS که داره مسیری که میخواید برید و توی ساعت ببینید، دوربین گوشیتون رو کنترل کنید، تماس بگیرید، به پیام جواب بدید، هدفونتون رو به ساعت وصل کنید و کلی قابلیت دیگه. واقعا از این لحاظ خفنه. فقط حیف که یه سری قابلیت‌هاش داخل ایران فعال نیست. میشه دورشون زد با یه ترفندی که اگر درخواست براش زیاد باشه ویدیوشو میسازم. ولی خب به صورت پیش‌فرض فعال نیست. مثل چی؟ مثل سنسور ECG یا همون نوار قلب، مثل اندازه‌گیری فشار خون. اینا سنسورهای خیلی گرونی هستن که توی این ساعت سامسونگ برامون گذاشته. اما سنسورهای دیگه هم داره. سنسور ضربان قلب و اکسیژن خونو که توی همه ساعت‌ها داریم، اینجا هم داریم. اما سنسوری که روی بیشتر ساعت‌های بازار نیست، سنسور BIA. چیکار میکنه این سنسور؟ میتونه ترکیب بافت چربی و عضله بدنتون رو بهتون بگه. چیز تازه‌ای نیست، از گلکسی واچ 4 داریمش، ولی به نظرم خیلی چیز جالبیه. بودنش خیلی خوب و کمک کننده است. سنسور بعدی هم برای تشخیص دمای پوسته که میتونه خیلی بهتر چرخه قاعدگی رو ترک کنه. کارهای دیگه‌ای هم از پسش برمیاد. مثلا میتونه خوابتون رو پایش کنه که طبق ادعای سامسونگ نسبت به نسل قبلی بهینه‌تر هم شده. میتونه استرستون رو اندازه بگیره، قدم‌هاتون رو بشماره یا کلی کار دیگه. اگرم ورزشکارید که دیگه برید حالش رو ببرید. بیشتر از 90 تا ورزش رو میتونه پشتیبانی کنه که اکثر ورزش داخلش هست. حالا نوبت صفحه نمایشه. مشخصاتی که بهتون میگم، عددهایی که بهتون میگم برای نسخه 47 میلیمتری، برای نسخه بزرگتر. عددا برای نسخه 43 میلیمتری کوچیک‌تر و کمتره.
که خب به خاطر اینکه اون ساعت کوچیک‌تره طبیعیه. این ساعت یه صفحه نمایش سوپر امولد داره که خب سایزش 1.5 اینچیه، بزرگترین صفحه نمایشیه که سامسونگ تا الان برای ساعتش استفاده کرده. تراکم پیکسلیش 453 پی پی آیه که دیگه تو با کیفیت ترین حالت خودشه. رفرش ریت خیلی خوبی هم داره، 60 هرتزیه. جابجا شدن توی منوها یا اسکرول کردن واقعا نرم و روون اتفاق میفته، کاری که خیلی از ساعت‌های بازار نمیتونن درست انجامش بدن. روشنایی این صفحه نمایش هم واقعا به طرز عجیبی بالاست، 2000 نیت. تو روشن‌ترین و پرنورترین شرایط هم صفحه نمایشش کامل خاناست. آخرین بخش هم راجع به باتری. ظرفیت باتری نسخه 47 میلیمتری 425 میلی آمپره. اما نسخه 43 میلیمتری باتریش کوچیک‌تره، 300 میلی آمپر ساعته. طبق چیزی که سامسونگ گفته اگر آلویزان دیسپلی رو خاموش کنید این ساعت میتونه 40 ساعت دوام بیاره، اما اگر روشنش کنید 30 ساعت. اما این عددا رو بذارید کنار. طبق تجربه خودم اگر بخواید از قابلیت‌های این ساعت درست استفاده کنید باید آخر روز اون رو به شارژ بزنید. یعنی یه روز میتونید روی این ساعت حساب باز کنید از لحاظ باتری. توی این قسمت واقعا سامسونگ مونده تا برسه به ساعت‌های مثل شیائومی، ام‌اسفیت یا هواوی. درسته قابلیت‌های این ساعت خیلی بیشتره، خیلی خفن‌تره، اما خب از لحاظ باتری به نظرم خیلی عقب‌تره. ولی خب از طرفی سرعت شارژ شدنش خیلی خوبه، توی کمتر از 1 ساعت و نیم فول شارژ میشه با شارژر مگنتیکی که همراهش میاد. خب این بود بررسی ساعت گلکسی واچ 6 کلاسیک. به نظر من که ساعت خیلی جذابیه، خیلی خوشگله، به خصوص از لحاظ استایلی، به خصوص به خاطر اون بزلی که برگشته. واقعا چرخوندنش حس عجیب غریبی بهتون میده. اگر یه ساعت هوشمند جدید میخواید بخرید انتخاب به شدت خوبیه، اما اگر گلکسی واچ 4 به این طرف رو دارید، یعنی 4 5 پرو، اصلا پیشنهاد نمیشه که بیاید سراغ این ساعت. به نظرم میسورید منتظر گلکسی واچ سری 7 هم باشید. دو تا نکته دیگه هم هست که باید حتما بهش دقت کنید. یکی اینکه به گوشی‌های آیفون این ساعت وصل نمیشه. کلا این دو تا برند با هم دیگه مشکل دارن. همونطوری که اپل واچ ها به گوشی‌های سامسونگ وصل نمیشن، گلکسی واچ ها هم به گوشی‌های آیفون وصل نمیشن. نکته دومی که یه سری از قابلیت‌های سلامتی هم روی گوشی‌های غیر سامسونگی کار نمی‌کنه، دست و پا شکسته کار می‌کنه. پس بهترین عملکرد رو از این ساعت میتونید توی گوشی‌های سامسونگی داشته باشید. کلا سامسونگ یه خورده خودخواهی دوست داره که با گوشی‌های خودش استفاده کنید از این ساعت. نظر شما چیه؟ به نظر من که ساعت جذابیه و خریدش پیشنهاد میشه، ولی خب به نظرم جا داره که یه خورده قیمتش منطقی تر بشه. مرسی که تا آخر ویدیو با هم بودید. امیدوارم تونسته باشم بهتون کمک کنم. لایک و سابسکرایب براتون نره. تا ویدیو بعدی.